درود بر جنگاوران مدرن و شما مخاطب ارجمندی که این پیام رو پیدا کردید. اینجا نوالیسم مدرنه، تنها کانال رسمی که با تمرکز بر آموزه‌های دون خوان و دون کارلوس به پژوهش‌های متافیزیکی در رابطه با سیستم معرفتی و جهانشناختی جادوگران و بینندگان مکزیک باستان میپردازه. خب دوستان، تو ویدیوی قبل درباره کمال به نحو مبسوط صحبت کردیم. یه دور دیگه به طور مختصر ریویو کنم. میشه حرکت از پایین به بالا، از انقباض به انبساط. شما توی حرکت جوهری ملا صدرا هم همین قضیه رو میبینید دیگه. اما احزاب مکاتب هستن در مورد این مقوله به اندازه کافی گفتن. من 2 تا نمودار واسه‌تون ارائه میکنم. نمودار چگالی تونال بر حسب زمان تونال، متمرکز بشید روش. بعدش هم شمای کلی تمامیت هستی رو براتون ترسیم کنم و نهایتا بحث رو جمع‌بندی کنیم. ملاحظه بفرمایید، نمودار چگالی تونال بر حسب زمان تونال، یعنی محور عمودی چگالی تونال، محور افقی زمان تونال. با تی نشون دادیم، چگالی هم که با تا. نمودار اول مربوط به انسان‌های عادیه، همون نموداری که در سمت چپ تصویر مشاهده می‌کنید. نمودار دوم هم برمیگرده به زندگی ساحر یا سالک یا حالا هر چی که دوست داری اهل معرفت، یعنی همون دیافرام سمت راست تصویر. نمودار سمت چپ رو اگر دقت بکنید بچه‌ها می‌بینید که تولد تونال از 0 شروع میشه و با یک شیبی هی بزرگ میشه، تونال بزرگ میشه، چگالیش بیشتر میشه با یه شیب خیلی تندشونده. می‌بینید که شبیه سهمیه این تیکه اولش، تا که به یک شیب ثابتی میرسه و در نهایت میرسه به یک نقطه اوجی که بهش میگیم چگالی ماکسیموم. ملاحظه میکنید شیبش کند میشه، نمودار هی کندتر میشه، اواخر عمر دیگه چگالی تقریبا ثابت میمونه تا به یک حد ثابتی برسه. اون حد ثابت میشه ماکسیموم چگالی که فرد داره و نهایتا با مرگ تونال داستان زندگیش به پایان میرسه. عرض به خدمتتون که در نمودار دوم که مربوط به یک ساحر یا سالکه، شما میبینید که نیمه اول شبیه انسان عادی، اما از اون لحظه‌ای که سالک میشه، یعنی نیمه دوم نمودار، بعد از اینکه چگالی ماکسیموم رو تجربه میکنه، تحت انضباط سعی میکنه که چگالی رو مینیمم کنه. به یک نقطه میرسه تا دیگه دشمنان مسیر معرفتش رو پشت سر بذاره و با شیب تقریبا کاهنده‌ای بیاد ونیش کنه، چگالی رو به 0 برسونه. اینجا اتفاقی که میفته شما دیگه آدم دیگه نمیبینید، در واقع دود میشه که ما اینجا میگیم درسته نوعی مرگ ارگانیسمه، بله، ولی توده مادی به انرژی تبدیل میشه. departure time یعنی لحظه سفر نهایی. حالا اینجا سوالاتی باز مطرحه که چطوری میشه، سوالی که کارلوس کاستاندا واسش مطرح بوده و به خاطرش سفر میکنه از مکتاناندا میپرسه. این جرم، این توده مادی ما به انرژی تبدیل میشه، دود میشه دیگه. بنابراین شما میبینید که چگالی میاد به سمت 0 رو ونیش میکنه. خیلی خب، اینم داشته باشید این نمودار رو. من میخوام یه چیز داخل پرانتزم بگم و بعد از اون برم نقشه تمامیت هستی رو براتون توضیح بدم. بچه‌ها یه سوال میپرسم، جواب ندید، این رو اوقات فراغت برید، حالا میخواید تحقیق کنید، هر جایی میخواید برید در موردش کاوش کنید. اگر چگالی تونال سوپریموم بشه چه اتفاقی میفته؟ حالا اینقدر شما سوال پرسیدید، یه بارم ما از شما سوال بپرسیم. چگالی اگر به بی‌نهایت میل کنه، سوپریموم بشه، جسم چگال بشه، مثل چی؟ مثل سیاه‌چاله دیگه. ستاره‌ای که در حال فروپاشی و مردنه تبدیل میشه به یک ستاره نوترینویی. این نهایتا هی رو خودش رنبش میکنه و سرانجام در یک انفجار ابرنواختری یه عالمه انرژی آزاد میکنه و یه سینگولاریتی یا یک نقطه تکینگی در دل فضا زمان دریای تیره آگاهی ایجاد میکنه. سپس شروع میکنه به جذب هر آنچه که پیرامونش هست. این تبدیل به یک بلک هول میشه، یک سیاه‌چاله میشه و هی جرم میخوره.
و این تبدیل میشه به یک توده دنس، یک توده فوق‌العاده چگالیش به سمت بی‌نهایت میره. هرچی میولعه چگالیش بیشتر میشه. در حدی این سیاهچاله جرمش زیاد میشه که حتی نور هم نمیتونه از چنگالش ببریزه بچه‌ها. واسه همینه که فیزیکدانا میخوان رصدش بکنن، از طریق اون تاریکی که تو فضا زمان ایجاد میکنه میتونن ببیننش، در واقع تلسکوپ هایی که رصدش میکنن. دقت میکنی؟ این چگالی وقتی سوپریموم میشه از نظر آگاهی چه اتفاقی میافته؟ چون میدونید دیگه چگالی وقتی به بی نهایت میل میکنه درست مثل این بمونه که مخرج یعنی حجم سمت صفر میل کنه و یه سینگولاریتی پدید میاره، یک نقطه تکینگی در بین فضا زمان ایجاد میکنه، یعنی توی کیهان یک حفره انرژیتیک ایجاد میشه. دقت میکنید؟ بس خیلی وحشتناکه ها، اصلا از چارچوب کلاس ما دیگه خارجه. ولی خواستم که ذهنتون رو درگیر بکنم ببینید از نظر آگاهی اگر مرد معرفتی به یک ستاره‌ای که در حال مرگ نقطه تجمعش رو جابجا کنه و در اونجا بمیله و به چگالی سوپریموم دست پیدا کنه، از نظر آگاهی چه اتفاقی واسش میفته؟ با توجه به اینکه سینگولاریتی هم جزء مقوله ناشناختنیه، چون میدونید دیگه در دل سیاه‌چاله قوانین فیزیک، کوانتوم و فیزیک ریلیتیویتی همه چی دیگه فیل میشه، جزء حوزه ناشناختنی میشه. باز هم در حد کانجکچر باقی خواهیم ماند، یعنی فقط حدس و گمان. شما هم حدسا و پاسخاتون رو واسمون کامنت بکنید. نمیخوام فعلا در موردش اصلا بحث کنیم. این از این. بچه‌ها نقشه تمامیت هستی رو الان دقت بکنید. یه سری توضیحات هم اینجا بدیم. بچه‌ها این نقشه تمامیت هستی از کجا آمده؟ همان چیزی است که دون خوان با یه تیکه چوب روی زمین خاکی برای کارلوس کاستاندا ترسیم کرده. ولی خب ما اومدیم حالا نسخه مدرنش رو واسهتون فتوشاپ کردیم. تو ورد واسهتون درست کردیم که شما همچین ببینید لذت ببرید. قرمز و آبی هم گذاشتیم که خوشتون بیاد. ببینید به 3 پارت تقسیم بندی میشه این نقشه. پارت اول همونطور که میبینید مربوط به حوزه شناخته است، پارت دوم ناشناخته و پارت سوم ناشناخته. از پایین باز به سمت بالا، انقباض به سمت انبساط. 2 تا مثلث میبینید. یک مثلث پایینیه که مربوط میشه به قلمرو آگاهی انسان‌های عادی و مثلث دوم در وسط صفحه هستش، مربوط میشه به قلمرو آگاهی ساحران یا سالکان. اگر دقت بکنید از پایین بخوایم شروع کنیم، شما میبینید که بشر از احساس ادراک رو شروع میکنه. خوب دقت کنید. یک بچه‌ای که به دنیا میاد اولین چیز رو حس میکنه و میبینید که این فلش‌های قرمزی هم که هستن بچه‌ها همون رابطه هایی بوده که دون خوان کشیده برای کارلوس و من بر اون اساس این نقشه رو واسهتون علم کردم. و همه این فلش‌ها هم 2 طرفه هستن، یعنی رابطه 2 طرفه دارن. شما میبینید که مرکز احساس که آغاز آگاهی انسان در سرزمین توناله با تکلم در ارتباطه، یعنی تکلم رو یاد میگیره و از طریق تکلم دوباره به مرکز عقل مرتبط میشه. این یعنی چی بچه‌ها؟ یعنی اینکه این 3 قانون احساس و تکلم و عقل به موازات پیش میروند در زندگی تونال یک انسان عادی. بر اساس احساس به تکلم میرسه و تکلم هم دوباره به احساس تبدیل میشه. همینطور با عقل. کودک با آموزش هایی که از والدین خودش دریافت میکنه صحبت کردن رو یاد میگیره دیگه. به همین ترتیب احساس کردن رو اگر شما مرور دوباره کنید به ابتدای زندگیتون، میبینید که چقدر هیجان زده بودیم واسه این احساسات تونال. حتی همین احساس لامسه با دستمه، چیز خیلی عجیب غریبیه. اولین بار ما تونستیم این حواس رو درک بکنیم. خیلی واقعا عجیبه. و قوه عقل دون خوان توضیح داده ما شروع میکنیم به آموختن جهان همان گونه که دیگران و آموزگاران اولیه ما به ما میآموزند و سپس یاد میگیریم که به همون ترتیب آنچنان که در موردشون فکر میکنیم سخن بگوییم، یعنی قانون تکلم، و دوباره در موردشون بیاندیشیم، میشه دوباره قانون عقل. ببینید همش ارتباط دارن با هم. و دوباره آنچه را که میاندیشیم احساس کنیم. انسان‌های عادی توی لوپ مثلث مربوط به قلمرو انسان عادی به دام میافتند.
حالا از این که بگذریم میریم وارد قلمرو ناشناخته یعنی قلمرو در دسترس ساحران بشیم. شما میبینید که مرکزی داریم به اسم اراده که مهمترین مرکز انرژی کالبد ماست و میبینید که مثلث پایین از طریق احساس به اراده متصل میشه. یعنی ساحر چی کار میکنه؟ احساس رو متصل میکنه به اراده. دقت میکنی؟ و این دو طرفه است. بینندگان به این نتیجه رسیدند که بر اساس سیستم تفسیری خودشون تئوری ساحران این مرکز اراده است که اتفاقا قلمرو ناشناخته رو به انسجام میرسونه. یعنی برخلاف اون چی که ما گفتیم همه چیز از احساس شروع میشه، سیستم تفسیری ما این رو میگه دیگه. ساحران میگن خیر، این برعکس نیروی اراده بوده که منتهی شده به احساس و از احساس رسیده به تکلم و دوباره از اون طرف عقل رشد کرده. بدین ترتیب هی تونال رشد میکنه، هی رشد میکنه و ناوان کوچک میشه. هی بشر بزرگتر میشه، ارادهش کمتر میشه. یعنی در صورتی که خیلی از بچه‌ها قوه اراده خیلی قوی هم دارن، تو بزرگسالان ندارن. این اراده مرکز، الان خدمتتون عرض میکنم که چه شکلی میشه این اراده در مرکز ثقل این نقشه تمامیت هستی قرار میگیره. دقت بکنید، مرکز تکلم هم به دو بخش دیدن و رویابینی وصل میشه که الان خدمتتون عرض میکنم. اراده کانون ساحری بچه‌ها، یعنی کسی که در مسیر معرفت قدم برمیداره با مهمترین مرکز انرژی سر و کار باید داشته باشه که همانا مرکز اراده است. چرا؟ چون تمامی منابعش رو از همین اراده میگیره. به قول دمقان، ساحری عبارت است از به کار بردن اراده شخصی در سر بزنگاه اصلی دیگه. و جایگاه این مرکز اراده هم دقیقا میشه مرکز ثقل پینه تخم مرغی ما میدونیم دیگه 7 تا مرکز انرژی هست. واضح هم هستش که مهمترین مرکز انرژی باشه. از طریق اراده ساحر میاد تحت انضباط به دو مقوله رویابینی و دیدن میپردازه. همونطور که میبینید اراده به رویابینی متصله و به دیدن هم متصله. یعنی چی؟ یعنی دو مهارت رویابینی و دیدن بر اساس پرورش نیروی اراده قابل حصوله. خیلی نکته مهمیه. حالا این دیدن و رویا دیدن فعلا بماند که هر کدومش جلسه مجزا میبره. ما فرض رو بر این میذاریم که دید سطحی حداقل نسبت به این دو مفهوم دیدن و رویا دیدن داشته باشه. به این نکته هم اشاره بکنم که بچه هر کدوم معادل یک مرکز انرژی. عقل ما میدونیم که مثلا توی فیزیک ما جایگاهش میشه مغز. احساسات ما در قالب حواس 5 گانه ادراک میشه. تکلم ما از ناحیه گلو که بهش میگن چاکرای پنجم. حالا توی سیستم ساحری بخش مثلث دوم اراده که جایگاهش همون مرکز انرژی سومه یا همون نافه، دیدن برمیگرده به مرکز چهارم یا همون قلب و رویابینی برمیگرده به بخش راست سینه و برای بعضی از سالک‌ها این دو تا مرکز منطبقن، یعنی یه ور سینه هستن. و حالا یه بیزی هم بالای نقشه داریم که بهش خواهم رسید الان. این دیگه برمیگرده به چاکرای تاج. به بعد ساحر در اون نقطه غیر ارگانیک که میشه دیگه سیستم پیله انرژی نداره که. بله ساحران کهن بودن که پیله انرژیشون رو به هر قیمتی خواستن سیو بکنن و این هم ناشی از خود مهمبینیشون بوده. اما ساحران جدید اومدن گفتن ما نیازی نداریم، تحت انضباط میتونیم این پیله انرژی رو بدیم ولی کماکان اون سازوار انرژتیکمون رو بتونیم حفظ بکنیم و با حفظ استقلال آگاهی شخصیمون به بقا بپردازیم که بحث کمال رو خدمتتون عرض کردم. بچه‌ها بین مثلث اول و دوم یک ارتباطات دیگه هم هست. تکلم به دو قوه دیدن و رویابینی متصله. این چی رو میگه؟ این نشون میده ساحران از طریق همین ارتباط کلامی این دو مقوله رو توضیح میدادن. خطاب به کسانی که میگویند مسیر معرفت رو حالا که دیگه تفسیر پذیر نیستن پس ول کنیم، پس بریم گوشه نشینی کنیم. نه خیر، اصلا چنین چیزی نیست. الان پس من چیکار دارم میکنم براتون؟ با همین قوه تکلم دارم این مقوله تمامیت هستی رو واسهتون باز میکنم دیگه. مشخصه که این چاکرای گلو چه مرکز انرژی مهمیه در کامیونیکیشن های ما
در تعاملات ما با سایر افراد پیرامونمون. همونطور که تکلم با احساس مرتبطه توی حوزه شناخته، با احساس مرتبطه، با عقل مرتبطه، تو حوزه ناشناخته با رویابینی و دیدن هم مرتبطه و از طریق دیدن و رویابینی میبینید با اراده مرتبطه بچه ها. یعنی یک لوپ اینجا ایجاد میشه. بدین ترتیب از تکلم میریم به رویابینی، از رویابینی میریم به اراده، از اراده به دیدن و دوباره از دیدن به تکلم. یعنی یک لوپ ایجاد میشه که مرکزش باز همون اراده است. مثلا کل این بخش رو که میبینید یک مرکز سقل داره و همون اراده است. مابقی داستان هم میمونه اون چه که قلمرو به ناشناخته رو به ناشناختنی متصل میکنه که در کمال تعجب باز میبینید تو حوزه ناشناختنی ما 2 تا کمال ترسیم کردیم، یکی فرابقا، یکی آتشی درون. میبینید هر دو فقط به اراده متصلن. ببینید که چقدر مهمه. یعنی باز با بقیه کار نداره که حالا تو حوزه ناشناختنی دونخوان دیگه اصلا توضیحی نمیده. کارلوس سوال میپرسه از دونخوان آیا این 8 مرکزی که ترسیم کرده تمامی امکاناتی هستش که بشر بهش دست پیدا کرده، تمامی منابع موجوده؟ که دونخوان یه لحظه به فکر فرو میره که جمع‌بندی کنه چی بگه بهش و چقدرم زیبا میگه در واقع بهتره بگوییم اینها تنها منابعی هستند که در دسترس بشر قرار گرفتند. حتی اون حوزه ناشناختنی هم که ما 2 پارتش کردیم چه بسا که یه پارت باشه که به اراده مستقیما متصله. خیلی اوضاع پیشتر میشه. با این حال از طریق قانون اراده به 2 حوزه کمال انبساط ماکسیمال، قلمرو ظاهر به قلمرو اهل معرفت متصل میشه و جالب اینجاست که از طریق همین اراده هم هست. تنها ابزاری هم که نیاز برای رسیدن به اون قضیه همین پرورش قانون اراده است، وگرنه که حالا ما به اصطلاح گفتیم که حوزه ناشناخته مربوط میشه به حوزه ظاهران، ولی در واقع شامل مجموعه فعالیت‌های سلکای همه مکاتب میشه. این شما فقط کافیه که تحت انضباط ارادت رو پرورش بدید. مثلا لزومی نداره من به دیدن برسم، حتما رویابین باشم یا چه میدونم مرور بکنم، اعلام بکنم، مثال بکنم. شما با ارادت همین الان هم میتونی آزاد باشی و در جهت کمالت گام برداری. بچه‌ها من دیگه انرژیم ته کشیده. اگر سوالی چیزی دارید میتونید بپرسید. ممنون که همراه ما بودید. حتما ویدیوهای مرتبط رو هم تماشا کنید تا مطالب خوب واسه‌تون جا بیفته. در پایان اگه علاقه‌مند به مباحث مرتبط هستید لطفاً کانال نابالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. با لایک یا دیسلایک کردن ویدیو کمک می‌کنید تا این دانش هرچی بهتر و بیشتر در دسترس منتخبین رو قرار بگیره. یادتون نره که پرسش‌های ارزشمند خودتون رو هم برامون کامنت کنید تا هرچه زودتر با پاسخ دادنشون در حد اقتدار انجام وظیفه کرده باشید. همچنین برای کسب اطلاعات بیشتر پیرامون معرفت نابالیسم مدرن، آثار، کتب و دوره‌های آموزشی مربوطه میتونید ما رو در شبکه‌های اجتماعی دنبال بفرمایید. به امید دیداری دوباره باشد که در مسیر دل پایدار بمونید.